بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در قرآن عظیم شان می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. دوستا، ما در برنامه‌های گذشته حدیث مشهوری از احادیث پیامبر علیه السلام را خدمت شما عرض کردیم که رسول خدا صلی الله علیه وسلم در اون حدیث مشهورش در رابطه به رویدادهای آخر الزمان برای ما اشاره نموده بود. وقتی که خداوند متعال این جهان را به نقطه پایانی می رساند و جهان دیگر رو به زوال می باشد و دنیا پایان می یابد، همینجاست که بعض نشانه های پایانی جهان ظهور می کند که این نشانه ها در گذشته ها موجود نبوده، بلکه این نشانه ها دلالت به نزدیکی روز قیامت می کند. رسول صلی الله علیه وسلم در حدیث مشهوری که بخاری روایت کرده است و حدیث صحیح است، در رابطه به رویدادهای آخر الزمان برای ما بعضی نشانه ها یا بعضی مسائل بیان نموده است که از آن جمله رسول صلی الله علیه وسلم فرمودند که لا تقوم الساعه حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل وحتى يكثر فيكم المال فيفيض. این حدیث است که ما در برنامه‌های گذشته به تمام این تحولات و رویدادهایی که قبل از روز قیامت ظهور میکند او را خدمت شما عرض کردیم. اول رسول صلی الله علیه وسلم اشاره نمود برای ما و ما را متوجه ساخت که لا تقوم الساعه. ساعه اینجا به معنای قیامت هست که قیامت تا وقتی برپا نمی شود که این نشانه ها ظهور نکرده باشد. وقتی که این نشانه ها و یا این رویدادها رخ داد، بدانید که دیگر جهان رو به زوال هست و قیامت برپا می شود. لذا رسول صلی الله علیه وسلم کلمه لا تقوم را گفت که لا تقوم الساعه، یعنی فجأة یا دفعة روز قیامت به میان نمی آید، بلکه نشانه های کبرا و صغرا هست یا صغرا و کبرا هست که ظهور می کند و بعد از تمام شدن این نشانه ها دیگر جهان تمام شد و قیامت برپا شد. در رابطه رسول صلی الله علیه وسلم چند مسئله را برای ما بیان کرد. اولی بود که حتی یقبض العلم، اولین نشانه های از نشانه های قیامتی است که علم برداشته می شود. یقبض العلم. باز این کلمه یا این جمله را حدیث دیگری شرح نموده است که حتی یقبض العلم بقبض العلماء، یعنی تو نیست که علم یک چیزی معنوی هست، یعنی تو نیست که به چشم دیده می شود، بدون شک در کتاب ها هست، ولی علم یک چیزی معنوی هست. رسول صلی الله علیه وسلم گفت که مراد از قبض علم قبض علما هست، یعنی مراد از برپا یعنی بلند شدن علم از بین رفتن علما هست. وقتی که علما در جامعه از بین رفت، یعنی علمای ربانی و خداپرست و یکتاپرست، این علما نیستند در روی زمین دیگر. کیست در مقابلشان یا بجایشان کی جابجا شده است؟ انسانهای جاهل و نادان. علما نیست، علم نیست، جاهلا هستند و جهل هست. وزیر هم پیامبر صلی الله علیه وسلم در حدیث شرح نموده است که این جاهلا و نادانها به اساس جهلشان برای مردم فتوا می دهند فضلوا و اضلوا، هم خود گمراه شدن و هم دیگران را گمراه می کنند. این بسیار یک
جمله زیبایی است که رسول صلی الله علیه و سلم برای ما بیان کرد. انسانهای جاهل است که از دین بیخبر هستند، ولی مردم به اونها مراجعه میکند و در نتیجه مراجعه مردم این انسانهای جاهل و بی بهره از علم برایشان فتواهای میدهند که در شریعت نمی باشند. وقتی که این فتواها به اساس جهل برایشان داده شد، بدون شک اینها هم گمراه می شوند و دیگران را هم گمراه می سازند. این اولین نشانه بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان نمود. این هم به شکل تفصیلی خدمت شما عرض کردیم که مرادش کدام علم است و چگونه خداوند متعال علم را بر می دارد و علما از بین می روند. این را به شکل تفصیلی خدمت شما عرض کردیم. دوم نشانش که رسول صلی الله علیه و سلم گفت که و تکثر الزلازل، زمین لرزه ها بیشتر می شود. زمین لرزه ها یا زلزله ها، این زلزله ها یعنی یک حالت غیر طبیعی هست یا حالت غیر مرغوب هست، غیر مألوف هست. یعنی زلزله را هیچ کس دوست ندارد. زلزله است، طوفان هست، آتش فشان ها هست یا آتش سوزی هست. این چیزهایی است که یعنی خلاف طبیعت یا خلاف طبیعت بشر هست، یعنی چیزهایی است که غیر مترقب است. اینطور نیست که مردم دوست داره که زلزله شود یا مردم دوست داره که طوفان ها یا سیلاب ها یا سونامی ها به میان آید. هیچ کس دوست ندارد. چرا؟ به خاطر از که این تحولات یا این رویدادها یک تحولات غیر مألوف، غیر مرغوب هست. این دوم رویداد است که قبل از روز قیامت صورت میگیرد. سوم چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت که و یتقارب الزمان، زمانه ها یا وقت چی می شود با هم نزدیک می شود. تقارب یعنی به معنای نزدیک شدن هست، زمان به معنای وقت هست. این را هم به شکل تفصیلی خدمت شما عرض کردیم که علما یا محدثین این را چگونه شرح داده بودند که و یتقارب الزمان، بعضی ها گفته بودند که وقت خیلی سریع سپری می شود. یعنی انسان نمیداند که روزش چگونه سپری شد و هفته چگونه سپری شد و ماه چگونه سپری شد و سال چگونه سپری شد. این به معنای چی؟ سرعت وقت است. و این ما به چشم سر فعلا در عصر فعلی میبینیم که چگونه وقت سریع می رود و سپری می شود. ببینید امروز جمعه بود، چند روز بعد دوباره به بسیار سرعت جمعه دیگری می آید. عید است، عید دیگری بسیار به سرعت می آید. رمضان هست یا سال تمام شد، سال دیگر آغاز شد. هیچ چیزی سرعت زمان هست. و شرح دومیشی بود که قسمی که محدثین گفته بودن، میگه برکت از بین می رود و ایره امام نووی رحمت الله علیه و امام ابن حجر رحمت الله علیه را ترجیح داده بودن که مرادش چی است؟ یعنی از بین رفتن برکت از وقت است. وقت همون وقت است. در وقت کدام زیادت و کمی نامده، ولی برکت خداوند از وقت میگیرد. برکت به این معنی است که انسان ها از وقت استفاده اعظمی نمی کنند و وقت آمد زود سپری شد. این مثل چانس های زندگی هست. ببینید چانس های زندگی خیلی سریع می آید و خیلی سریع می رود. این شرح دومی از می جمله بود. موضوع سومی که موضوع بحث ما هست و تظهر الفتن. و تظهر الفتن یکی از نشانه های قیامت است که فتنه ها ظهور می کند. و تظهر الفتن، فتن جمع فتنه هست، یعنی جمع فتنه هست. و فتنه در قرآن کریم یا در زبان عربی به معنی خیلی زیادی آمده است، یعنی معنی زیادی دارد. چی؟ امی کلمه فتنه. انشاءالله در برنامه امروز به همین موضوع می پردازیم که مراد از فتنه چی هست و مراد از ظهور فتنه چی هست. آیه را که خدمت شما تلاوت کردم دوستا، خداوند متعال فرمود اعوذ بالله من الشیطان الرجیم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. آیا مردم گمان میکنند که اونها به می قسم گذاشته شوند و بگویند که ما ایمان آوردیم و هم لا یفتنون
و بالایشان ابتلاعات و آزمون ها نیاید؟ آیا گمان میکنند؟ به این معنی است که شرح ما این آیتی است که یعنی بدون شک آنهایی که دعوای ایمان میکنند یا خود را منسوب به ایمان میدانند، از اهل ایمان هستند، مؤمن هستند، اینها باید متيقن باشند که در پیشرویشان فتنه ها، ابتلاعات، آزمون های الهی منتظر هست. انتظار اینها را دارند که خداوند متعال توسط همین فتنه ها و همین ابتلاعات اونها را بازماید. انسان های بزرگ را از این انسان های کوچک جدا بسازد. مؤمنان واقعی را از مؤمنان غیر واقعی صفهایشان را جدا بسازد. و این خود خداوند متعال شرح نموده است که ولقد فتن الذین من قبلهم، ولقد فتن الذین من قبلهم، در حالی که ما ابتلا نمودیم آنهایی که قبل از اینها بودند. فلیعلمن الله الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین، تا خداوند متعال بداند که راستگویان کی هستند و دروغگویان کی هستند. یعنی راستگویان در ایمان و دروغگویان در ایمان. این چیز یعنی مرادش راستگویی یا مثلا دروغگویی زبانی نیست که این را پیامبر صلی الله علیه و آله از جمله نشانه های نفاق قرار داده است، بلکه در اینجا راستگویان مؤمن و راستگویان و دروغگویانی که خود منسوب به ایمان می سازند. این صفحه ها را خداوند متعال می خواهد که چه بکند؟ از هم جدا بسازد. در اینجا چند موضوع دوستا. موضوع اولی است که خداوند متعال برای مؤمنان میگوید که ای اهل ایمان، شما فکر نکنین که شما بیهوده آفریده شدین و بدون آزمون های الهی شما از دنیا می روین. بدون شک مؤمن با آزمون های خیلی زیادی روبرو می شود. مثل که رسول صلی الله علیه و آله در حدیث فرمودند که خداوند متعال هر انسان را به اندازه ضعف و قوت ایمانش می آزماید. هرگاه ایمان قوی بود ابتلای بزرگی بالایش می آید. هرگاه ایمان ضعیف بود آزمون کوچکی بالایش می آید. یعنی این چیز انواع ابتلاعات الهی است. به این معنی است که یک مثالش خدمت شما عرض بکنیم. یک طفل 10 ساله هست، 10 ساله، یعنی 10 ساله به این معنی است که یک انسان کوچک است، توانایی کمی دارد. برای یک طفلی که 10 ساله باشد اگر برایش وزن 10 کیلوگرم بدین او را بلند کردن نمیتواند. حتی 5 کیلومتر بلند کردن نمیتواند، چرا که وزن خیلی زیاد است. اما یک جوانی که 20 ساله است یا 30 ساله است، این به مرحله رشد و قوت رسیده است. یعنی اندامش قوی هست، انسان تنومند هست. این جوان 20 ساله یا 30 ساله یا 25 ساله می تواند که 10 کیلوگرم وزن به آسانی بلند کند. به آسانی بلند کند. اگر شما تصور بکنین که شما به یک طفل 10 ساله بگوین که ما میخوایم شما را آزمون بکنیم همین 10 کیلوگرم چیز بلند بکنین، یک چیز غیر معقول است. یعنی شما یک کار ناممکنه از یک شخص میخواین، یک کار مستحیل ناممکن هست. یک کار ناممکن هست. پس از جمله کارهایی که ناممکن است خداوند متعال هم از بنده هایش او را نمیخواهد. لذا قسمی که خداوند متعال برای انسانها و برای اهل ایمان درجات داده است، این درجات به اساس قوت و ضعف ایمانشان هست. همین قسم ابتلاعات زیاد را بالای اهل ایمان می آورد. هر که ایمانش قوی باشد ابتلای بزرگی بالایش میاد. هر قدر ایمان ضعیف باشد چی باشد؟ یعنی ابتلاعات کوچک خداوند بالایش می آورد. چرا؟ به خاطر از اینکه اگر بالای انسانهای ضعیف ابتلاعات بزرگی بیاد این کمرشکن هست. کمرشکن هست. به این معنی است که این انسان از این آزمون بیرون شدن نمیتواند. و یک مثال دیگه شو بگویم دوستان که بیشتر واضح شود.
در سیستم های تعلیمی که فعلا مروج هست، مثلا ما در مکاتب یا مدارس چی داریم؟ مراحل مختلف درسی داریم. یکی مرحله ابتدایی میگوید، بعد از اون مرحله متوسطه هست، بعد از اون مرحله ثانوی هست، بعد از اون باز مثلا مرحله بکالاریوس یا لیسانس است یا پوانتون و جامعه و دانشگاه هست، بعد از اون مرحله ماستری است، بعد از اون مرحله دکترا یا پیچ دی هست. این مراحل است. یک طفلی که در مرحله ابتدایی هست، بعد از شما سوالهای بکنید که مطابق استعداد از او باشد. از یک طفلی که در صنف 3 ابتدایی هست و نمیتواند که در سای صنف 6 حفظ بکند یا او را بداند، چرا که توانایی عقلی این طفل به همین اندازه است. اگر تو از توقع بیشتر بکنی، تو یک کار غیر معقول یا غیر ممکن از کسی میخوایی. و یا مثلا دیگه مثالش بگویم، یک شاگرد مرحله متوسطه است، شما از او درس های مرحله پوهنتون یا دانشگاه را میخواین یا لیسانس. یک کار یعنی خارج از توانایی انسان هست، خارج از توانایی انسان است. یا یک شاگرد صنف 12 هست، صنف 11 10 9، شما از او درس های مرحله دکترا یا پیشدی را میپرسین. یک کار چیست؟ یعنی از توان بلند است. این یک نمونهش بود دوستا که خدمت شما عرض کردم. لذا خداوند متعال سنتش به همین رفته است که هر انسان را به اساس قوت و ضعف ایمانش می آزماید. اینطور نیست که همه را در یک قالب چی میکند؟ خداوند متعال قرار میدهد و همه را می آزماید. چرا؟ به خاطر ازی که اگر یک انسان ضعیف بالایش یک امتحان قوی آمد، بدون شک و ناکام می شود و خداوند متعال نمیخواد که بنده هاش چی شود؟ بنده هاش ناکام شوند. در چی؟ در ایمان. خداوند متعال میخواد که بنده هاش نجات پیدا کنند. از چی؟ از عذاب خداوند. از چی؟ از ابتلاعات خداوندی اینها پیروزمندانه بیرون شوند تا در ابتلاعات الهی پیروز باشند، کامیاب باشند. این چیز یعنی این همون ابتلاعات خداوندی است که خداوند متعال در همین آیت فرمود که تا بازماید و خداوند متعال بداند که راستگویان کی است در ایمان و دروغگویان کی است در ایمان. این چی بود دوستا؟ این مفهوم فتنه بود که خدمت شما عرض کردم که خداوند متعال این فتنه ها را بالای این امت در آخر زمان می آورد و ظهور این فتنه ها دلالت به قربان و نزدیکی قیامت می کند. این موضوع انشاءالله دوستا در برنامه آینده به شکل تفصیلی خدمت شما عرض می کنیم. با امید از اینکه بهره برده باشین. خداوند متعال ما شما را از اهل ایمان قرار بدهد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.